آنچه در این قسمت خواهید دید. این مجموعه بازآفرینی سینمایی داستان‌های شاهنامه است. در روایت این اثر، افزون بر شاهنامه فردوسی بزرگ، از منابع تاریخی، افسانه‌های کهن، روایت‌های محلی و سنت‌های شفاهی ایران باستان نیز برای گسترش جهان داستانی و شخصیت پردازی بهره گرفته شده است. شاهنامه فصل دوم، قسمت 8. گرز گاو سر، ارائه شده توسط پرشین میثولوژی. ای غریبه، اگر جانت را دوست داری حتی یک گام دیگر هم پیش نیا. از همان راهی که آمده ای بازگرد. اوه، یک زن است؟ چرا این صدا برای من اینقدر آشناست؟ این صدا را کجا شنیدم؟ من غریبم، درست، اما دشمن تو نیستم. و عجیبان که صدای تو برایم بیگانه نیست. گویی خاطره‌ای دور در ذهنم بیدار شده، اما هنوز نمیتوانم به یاد آورم از کجا. صدای او نیز برای من آشناست، اما فاصله و تاریکی بیش از آن است که بتوانم چهرهش را درست ببینم. صدای تو نیز برای من آشناست. نامت چیست؟ نام من شوان است. از سوی انجمن خردورزان به اینجا آمدم تا با شب زدگان دیدار و گفتگو کنم. باورم نمیشه. یعنی واقعا او شوان است؟ کمانها را پایین بیاورید. او دوست ماست. درود بر شما جناب شوان. درود بر شما دوشیز روشنک. باورم نمی شود شما را اینجا می بینم. اگر در نوجوانیم از من میپرسیدی آیا فکر میکنی روزی یک مبارز آزادی خواه شوی؟ میگفتم من فقط دختری روستایی از فهرج یزد هستم، با رویاهایی ساده و زنانه که حتی نمیداند مبارزه چه معنایی دارد. اما امروز ستم، شقاوت و فساد ضحاک و مزدورانش مرا به چیزی تبدیل کرد که اکنون می‌بینی. پس جناب شوان، حق داری که باور نکنی مرا اینجا ببینی، چون میان روشنکی که در فهرج دیدی و روشنکی که امروز در برابر تو ایستاده به اندازه تمام سالهای رنج این ملت تفاوت است. اتفاقاً من همیشه شما را ستودم دوشیز روشنک. چه آن روز در فهرج که با پیشنهاد شما زنان روستا بر بامها ایستادند و با پرتاب سنگ در کنار ما مردان جنگیدند و حاکم یزد را شکست دادیم، و چه امروز که میبینم با درایت خود گروهی چنین نیرومند خلق کرده اید، گروهی که نامش لرزه بر اندام ضحاکیان میاندازد. میدانید نباید درد و رنج برای یک ملت به عادت تبدیل شود که این فاجعه‌ای بزرگ است، زیرا آنگاه ظالم بی‌پرواتر به ظلم خیش ادامه می‌دهد.
اما تا زمانی که روح آزادی خواهی و حق طلبی در وجود ما ایران شهریان زنده باشد و در برابر ظلم سرخم نکنیم، امید به فردایی روشن و آزاد هر روز پررنگتر و شکوفاتر خواهد شد. به نظرم روشنک خیلی به این مرد اعتماد دارد که صورتش را به او نشان داد. بله، درست است. اما برق و محبتی را که در چشمان روشنک هنگام نگاه کردن به آن مرد هست ببین. من هرگز روشنک را این گونه ندیده بودم. حق با توست. چشمها هیچگاه دروغ نمیگویند. به گمان من نگاه روشنک نگاهی عاشقانه است. یعنی روشنک این مرد را دوست دارد؟ چیزی که من میبینم این است، نیکو. دوشیزه روشنک، من به نمایندگی از انجمن خردورزان اینجا آمدم تا شما را به نشست بزرگان ایران شهر دعوت کنم. زمان قیام نهایی نزدیک است. فریدون شاه برای آزادسازی ایران شهر به یاری همه ما نیاز دارد. و من باور دارم گروه شما با این چابکی، انضباط و مهارت کم نظیر در تیراندازی میتواند به یکی از کارآمدترین بازوهای ارتش آزادی بخش تبدیل شود. من از شما دعوت میکنم که همراه با شبزدگان به ما بپیوندید و کمانداران قهار شما در روز نبرد چون نیروی مرگبار بر سر ضحاکیان فرود آیند. جناب شوان، این همان روزی است که من و یارانم سالها در انتظارش بودیم. ما هرگز برای نام یا ثروت نجنگیده ایم. تمام آنچه خواسته ایم رهایی ایران شهر و نجات مردم از چنگ ضحاک بوده است. درباره فریدون شاه نیز بارها از زبان مردمان ایران شهر شنیدم که وجود ایشان باعث دلگرمی و اشتیاق ملت به آزادی است و من باور دارم مردی که بتواند امید را به دل یک ملت بازگرداند شایسته وفاداری و جانفشانی است. پس بدانید نه تنها من بلکه تمام شبزدگان نیز در کنار فریدون شاه خواهند ایستاد. تیرهای کمانهای ما تا روز آزادی ایران شهر در کنار شما بر ضد ضحاکیان رها خواهند شد. یزدان را سپاس پدرجان. بالاخره با نبوغ خود توانستید کوره‌ای بسازید که حتی آن سنگ سخت را نیز ذوب می‌کند. سپاسگزارم فرزندم. یزدان این سنگ را از آسمان نزد من فرستاد و خردی عطا کرد تا راه چیره شدن بر سختی آن را بیابم. هرچند راهی بسیار دشوار و طاقت فرسا بود قارن. راستی پدرجان، یادتون هست قول دادید وقتی اون سنگ را ذوب کردید داستان آمدنش از آسمان را برایم بگویید؟ حالا که بالاخره موفق شدید بی‌صبرانه منتظرم آن داستان را بشنوم. خیلی خوب، پس گوش کن تا برایت بگویم. یک شب وقتی داشتم از زورخانه اطراف سپاهان شهر به خانه باز میگشتم، ناگهان ای سنگ آسمانی، تو مأموریت داری به نزد کاوه آهنگر فرود آیی. بگذار از فلز تو سلاحی زاده شود، سلاحی که ظالمان را در هم بکوبد، که من تو را به نیروی ایزدی آراستم. این سنگ چگونه از آسمان فرود آمد و درست سر راه من قرار گرفت؟ عجب، واقعا داغ و گداخته است. وقتی داشتم سنگ را وارسی می کردم، ناگهان انگار صدایی از ورای این دنیا در گوشم پیچید. صدایی که با من چنین گفت:
کاوه. این فلز هدیه یزدان است. راه ذوب کردن آن را بیاب و از دل آن سلاحی پدید آور که تا نسل‌های متوالی نیروی پاسبانی از ایران شهر باشد، تا ظالمان و اهریمن صفتان را در هم بکوبد. پدر جان، من تردیدی ندارم آن صدایی که در گوش شما نجوا می‌کرد صدای ایزد بهرام پیروزگر بوده است. خودم نیز همین گمان را دارم. اما اکنون زمان آن رسیده که ببینیم آیا توانسته این فلز هدیه یزدان را آنگونه که شایسته آن است به سلاحی درخور تبدیل کنیم یا نه. برخیز قارن، وقت آن است که غالب را بگشاییم و نتیجه کارمان را ببینیم. آری، نتیجه همان شد که می‌خواستیم. واقعاً چه سلاح زیبا، درخشنده و چشم نوازی ساخته شده پدر. گاهی با خود فکر می‌کنم دستان یزدان و ایزدان نیز با دستان ما گره خورده بود تا این فلز به شاهکاری ایزدی تبدیل شود. اکنون میفهمم چرا سر این گرز را به شکل گاو ساختید. برای یاد گاو پرمایه، درست است؟ آری، این تنها یک سلاح نیست قارن. خواستم سر گاو آن یاد گاو پرمایه را زنده نگه دارد، برای یادآوری تمام بیگناهانی که قربانی ستم ضحاک شدند. اما خیلی سنگین است. حتی به سختی میتوان آن را تکان داد، چه برسد به اینکه با آن به رزم رفت. این سلاح در دستان من و تو سنگین است، اما وقتی به دست صاحب حقیقیش برسد چون پر کاه سبک خواهد بود و چون پتکی سهمگین دشمن را در هم خواهد کوبید. مأموریت من و تو تنها ساختن آن بود، نه جنگیدن با آن. من به گرد همایی خردورزان دعوت شدم. این گرز را با خود خواهم برد و هنگام دیدار فریدون شاه آن را به ایشان هدیه خواهم کرد. چه شده که بی اجازه در برابر من ظاهر شده ای جن سیاه؟ گزارشت را شنیدم، خوب عمل کردی. برو و کاوه را تعقیب کن تا بتوانی مخفیگاه فریدون را شناسایی کنی. من نزد ضحاک می روم. تو نیز بیدرنگ برو و آن کوش بی ارزه را پیدا کن. باید فوراً خود را به سپاهان شهر برساند، کارگاه کاوه را بررسی کند و بفهمد جریان آن فلز دقیقاً چه بوده است. بله سرورم، فرمان شما را بیدرنگ اطاعت خواهم کرد. با لایک و سابسکرایب از ما در مسیر زنده کردن و جان بخشیدن به شاهنامه فردوسی بزرگ حمایت کنید. همه شماها همین حالا اینجا را ترک کنید. زود. ای نادان، تو در اینجا چه غلطی میکنی؟ اصلا میدانی که سرورمان چقدر خشمگین است؟ مگر چه رخ داده که تا این اندازه خشمگین است؟
تازه میپرسی چه شده؟ تو در تمام این سالها فقط یک مأموریت داشتی، آن هم پیدا کردن آن کودک بود که حالا دیگر به نوجوانی تبدیل شده است. مأموریتی که حتی از انجام آن نیز ناتوان بودی. امروز خبر رسیده در سپاهانشهر آهنگری به نام کاوه فلزی یافته که نیرویی بی‌نظیر در خود دارد. باید هرچه سریعتر به کارگاه او بروی، آن فلز را پیدا کنی و برای سرورمان بفرستی. پس از آن مأموریت ناتمام خود را برای همیشه به پایان برسان. همین حالا راهی سپاهانشهر می شوم. به شما قول می دهم این بار حتما مأموریت ناتمامم را به پایان خواهم رساند. بدرود پدر جان. امیدوارم در پناه یزدان با تندرستی بروید و بازگردید و اگر به دیدار فریدون شاه رسیدید درود مرا نیز به ایشان و انجمن بزرگوار خردورزان برسانید. قارن، دلبندم، در نبود من بکوش که به نیکی به کارگاه و امور آن رسیدگی کنی و مطمئن باش درود تو را نیز به فریدون شاه و انجمن بزرگوار خردورزان خواهم رساند. به امید دیداری دوباره. بدرود. او را بگیرید. تمام این کارگاه را بگردید.
هر فلز عجیب و ناشناخته یافتید بیدرنگ به من نشانش دهید. صبر مرا امتحان نکن پسر. افرادم آن فلز را پیدا نکردند، پس خودت بگو آن فلز را کجا پنهان کرده اید؟ اینها چگونه توانستند از راز ما آگاه شوند؟ سنگ مانترای من که همراه هم است، نکند پدرم؟ حرف بزن احمق! حرف بزن! حرف بزن! نمیدانم از چه سخن میگویی. پناه بر یزدان، سنگ مانترای پدرم آنجاست. پس پدرم اکنون در راه دیدار فریدون شاه است. یزدان، پدرم را به تو می سپارم. حرف بزن احمق! حرف بزن! حرف بزن! همین حالا او را با 200 سرباز به عمارت سیاه ببرید و تحویل سرورمان دهید. آنجا خوب می‌دانند چگونه از او حرف بکشند. هر کسی به مغزش خطور کند که بر ضد سرورمان باشد، همان بهتر که مغزش خوراک مارها شود. ببریدش! ای موجود پلید اهریمنی، هرچه تقلا کنی از سد مانترا نخواهی گذشت. من این دیوار را چنان برپا کردم که تو حتی تا 10 فرسنگی این غار نیز نتوانی نزدیک شوی. ای سوار، بایست و خودت را معرفی کن. منم کاوه آهنگر، از سپاهان شهر آمده. دروازه را باز کنید. آشناست. جناب کاوه، خیلی خوش آمدید. به راستی که دلتنگ دیدارتان بودم. سپاس جناب وزیر. به راستی که دل به دل راه دارد. من هم دلتنگ دیدارتان بودم. دوشیزه روشنک، مدت هاست چیزی در ذهنم مانده. چرا نام گروهتان شب زدگان است؟ و چرا همیشه تاریکی شب را برای رویارویی با مزدوران ضحاک برمی‌گزیدید؟ شب زدگان نامی است که مردم روی ما گذاشتند. همانطور که بعضی ها ما را پریهای کوهستان می‌نامند. حقیقت این است که ما دختران در نیروی جسمانی به پای جنگاوران آزموده سپاه ضحاک نمی‌رسیدیم. پس باید راهی پیدا می‌کردیم. راهی که نه تنها این ضعف را جبران کند، بلکه دست بالا را هم به ما بدهد. و تاریکی شب بهترین ترفند ما بود. اما برای بهره بردن از شب باید جزئی از آن می‌شدیم. هر بار که زمان شبیخون نزدیک می‌شد، من و دخترانم همراه با اسب‌هایمان یک شبانه روز کامل در غار می‌ماندیم، بیان که حتی ذره‌ای نور خورشید ببینیم. چشمانمان به تاریکی خو می‌گرفت و هنگام یورش دید ما از مزدوران ضحاک بسیار بهتر بود. پس از آن باید سلاحی برمی‌گزیدیم که کمترین درگیری تن به تن را بر ما تحمیل کند. برای همین کمان شد سلاح اصلی ما و در تمرین‌ها به جای تکیه بر قدرت، سرعت، چابکی و دقت را پرورش دادیم تا بر نیروی خشن دشمن چیره شویم. وقتی به آرمان جنگیمان رسیدیم و شبیخون‌هایمان دقیق و برقاسا شد، آن نام‌ها و آن افسانه‌هایی که شنیده‌ای درباره ما شکل گرفت. راستش پیش از این شجاعت شما مرا شگفت زده کرده بود. اما اکنون بیش از شجاعت
خردتان مرا به تحسین واداشته. شما همچون یک سردار بزرگ میاندیشید، نه صرفاً یک جنگجو. اما چیزی هنوز برایم پرسش است. چرا مردم را در دره پریهول میترساندید؟ دردآور است، اما حقیقتی است انکار ناپذیر. ضحاک چنان فقر و درماندگی بر مردم ایران شهر تحمیل کرده که در چنین روزگاری تشخیص دوست از دشمن بسیار دشوار شده. وقتی برای یافتن ما جایزه تعیین کردند، بهترین کار این بود که تدبیری کنیم هیچ کس حتی جرأت نزدیک شدن به مخفیگاه ما را نداشته باشد. شناسایی آنکه دیگر پیشکش. پس سعی کردیم دره پریهول را ترسناک و رازآلود جلوه دهیم تا از خود محافظت کنیم و در امان بمانیم. این نیز گواهی دیگر است که ثابت می‌کند شما دوشیزه‌ای بسیار خردمند هستید. سپاسگزارم جناب شوان. نیکو، چرا اینقدر ساکتی؟ داشتم فکر می‌کردم با بودن پگاه دیگه جای نگرانی نیست. او حواسش به دوستان و مخفیگاهمان هست. می‌توانیم آسوده به نشست خردورزان برویم و بازگردیم. بله، من هم خیالم آسوده است. نیکو، گمان می‌کنم اکنون بهترین زمان است که با آوای زیبایت دلهای ما را آرام کنی. باشد، می‌خوانم. اما قول بدهید به من نخندید. ما عاشقان ایرانی بر دشمنش چون طوفانی، باید که ما هم دل شویم، سد ره دشمن شویم، زنجیرها را بشکنیم، بنیاد ضحاک برکنیم، تا که سپیده بردمد، نور امید بر ما زند، این رنج آسان می شود، ایران گلستان می شود. آفرین نیکو، به راستی صدایت به دل دلنشین بود. درود بر شما عالی جناب. درود بر شما جناب کاوه. بسیار مشتاق دیدارتان بودم. با اشتیاق کارهای شما را در راستای آماده سازی نیروی مردمی در زورخانه ها دنبال کردم و از این بابت از شما سپاسگزارم. بسیار سپاسگزارم عالی جناب. بنده با فلزی که چون هدیه آسمانی به من رسید گرزی ساختم شایسته دستان شما در میدان نبرد، به شکل سر گاو، به یاد گاو پرمایه. سپاسگزارم جناب کاوه. بی‌صبرانه مشتاق دیدن آن گرز و هنر دستان شما هستم. به راستی شگفت‌انگیز است. این گرز حقیقتاً زیبا و چشم نواز است. گویی نیرویی درون آن جاری است که مرا به سوی آن می‌کشد. به یزدان سوگند، نیروی ایزد بهرام پیروزگر را در این گرز احساس می‌کنم. می‌دانم که فلز این سلاح به دست ایزد بهرام فرمند شده است.
به یزدان سوگند، خون نیاکانم در رگ‌هایم به خروش آمده. هوشنگ، طهمورث، جمشید اکنون با منند. من دیگر تنها نیستم. نیروی اجدادم در وجودم جاری است و آنان ما را تا رهایی ایران شهر هدایت خواهند کرد. Persian mythology